ये टेंगरियन आराम से ईद गदीर के मौके पे बस एक से निकालता फुल कर ले तो हम लोग तुम फिर बांटेगा क्यों? कहाँ बांटा दोगे? माशाल्लाह 18 ज़िलहिज्जा ईद गदीर در مسجد کنگرانپور اینقدر شلوغ کردن بچه‌های یتیم، بچه‌های مدرسه، بچه‌های برادران اسلامی. اولین بار دیگه ما صبح خسته شدیم، اما به خاطر این سبیل موکب امام علی علیه السلام دیگه احساس خستگی نمی کنیم. دیگه 5000 نفر در این منطقه امروز اومدن و حدوداً 3000 نفر تا حالا شربت نوشیدن بعد از نماز جمعه و هنوز هم مردم مشتاقن، انگار که ما نتونستیم یعنی زیاد درست کنیم. برای دفعه بعد شاید بیشتر باید تدارک ببینیم. الحمدلله این موکب امام علی علیه السلام با موفقیت به پایان رسید. اکنون ساعت 3 نپال هست. از ساعت 12 ما شروع کرده بودیم. ما 6-7 نفر، اما جمعیت اینقدر زیاد بود نمیدونستیم که به نام امام علی حتی زنها هم اومدن، اما دیگه الان به اتمام رسیده. اما اتمام هم اینجوریه.